خب لندیک با شعار اینجا کلیک ها به مشتری تبدیل می شوند خدمات خودش ارائه میده و اینجا هم یه توضیحات کامل و اجمالی در مورد سرویسش گفته و یه سری نمونه ها هم داریم میبینیم، نمونه لندینگ پیج هایی که با لندیک ساخته شده و میتونیم ما بسازیم. روی رایگان شروع کنید کلیک میکنم. خب من اکانت ساختم قبلا، ولی خب ساخته اکانت هم مثل لندین به سادگی اتفاق میفته و زیاد فرقی نمیکنه. اینجا منوی کم متفاوته، ما قالب های آماده رو میتونیم اینجا ببینیم و یک سری دسته‌بندی هم اینجا وجود داره که ما بتونیم خیلی راحت تر به هدف خودمون برسیم و چیزی که به دردمون میخوره رو انتخاب کنیم. اینجا رو میتونیم فیلتر کنیم بین قالب ها و دسته‌بندی های مختلف رو مشاهده کنیم. مثلا اپلیکیشن ببینیم چه شکلیه. مثلا من رو کلیک میکنم، پیشنمایش رو میزنم تا یکم دقیق تر اون رو بررسی کنم. خب صفحه لود شد. اینجا این که چه سکشنایی داره و چجوری چیده شده. نمای موبایلیش هم اینجا قابل مشاهده است و نیازی نیست با موبایل چک کنیم. اگر دوست داشتم ویرایش صفحه کلیک کنم، اگر نمیتونم با این دکمه ها عقب و جلو برم. روی ویرایش کلیک میکنم، اسمش رو میذارم میم و روی ادامه کلیک میکنم. خب لندینگ پیج من ساخته شد. اینجا یکم محیطش با لندین متفاوته. اجزا بالای صفحه قرار دارن و میتونم هر کدوم خواستم به لندینگ پیجم اضافه کنم. روی هر کدوم از اینا که هاور میکنم روشون رد میشم یه کادر آبی رنگ میاد، یعنی قابل کلیک هستن و میتونم اینجا تغییر بدم به سادگی هرچی تمام‌تر. و دیگه اگر بخوام چیزی رو اضافه کنم از بالا کافیه که انتخاب کنم و یه جایی رو مشخص کنم که اون بلاک به صفحه اضافه بشه. خطوط راهنما به من کمک میکنه که طراحی که انجام میدم طراحی دقیق تری باشه. این الاینمنت ها و ابزارهای الاین کردم به من کمک میکنه که همه چیز درست طبق الاین و در جای خودش قرار بگیره. همچنین امکانی این دارم که کدهای JS یا آی فریم رو اینجا کپی پیست کنم. مثلا یک ویدیویی در یوتیوب دارم، یک ویدیو در آپارات دارم، اونجا یک کد امبد بهم میده، اون رو اگه کپی کنم اینجا پیست کنم میتونم به این صفحه اضافه کنم. در کل کار کردن با لندیک یکم امکانات کاستومایز بیشتری بهم میده. لندین هم بهم اجازه شخصی سازی رو میداد، ولی توی لندیک من میتونم یک چیزی رو بردارم و هر جایی که خواستم رو رها کنم. این هم خوبه هم بد. خوبیش از این لحاظه که به من امکان این رو میده، این آزادی رو به من میده که هر کاری خواستم انجام بدم، و بعدش اینه که اگر من دانش این کار رو نداشته باشم میتونم به لندینگ پیجی که میسازم یه ضربه مهلکی بزنم که اصلا مخاطب اینو دوست نداشته باشه. همچنین اینجا از طریق تنظیمات صفحه میتونم فونت تیترها و فونت متونم رو تغییر بدم که به سادگی تو این صفحه اتفاق بیفته. اینجا مثلا میتونم لینک بدم به این متن، انیمیشن خاصی براش اعمال کنم و در کل سرویس لندیک هم امکانات خاص خودشو داره و سرویس باحالیه.